بسم الله الرحمن الرحیم. بحث امروز ما از چپتر نمبر 5 IP addressing IP version 4 addressing part number 2. خب این دیاگرام چی کرده بودیم؟ قبلا هم دیسکس کرده بودیم؟ نبودی خودت محترم؟ روز پنجشنبه نامده بودی نه؟ این خواب برده یک هفته بگو که پنجشنبه هم بیاین still. اوکی، ما گفته بودیم که ما از لحاظ دیستریبیوشن IP ورژن 4 دو رقم IP داریم، پرایویت و پابلیک. پرایویت IP در لوکال داخل نتورک استفاده میشه که در لوکال کانکشن حاصل کنیم. وقتی که امی لوکال نتورک های ما به اینترنت دسترسی پیدا کنن، در اونجا باز ما به پابلیک IP نیاز داریم که در کجایی قرار میگیره؟ در مو پورت راوتر باید ما پابلیک IP داشته باشیم که دایرکت با اینترنت واصل میشه. اینترنت هم کی است؟ کمپانی ISP. صحیح؟ showing IP address یا showing IP version 4 classes range. بیاین خیلی کلاس های رنج کلاس های IP version 4 را ثبوت کنیم. گفتیم نه که کلاس ایش از چند شروع شده؟ از 0 الی 127 که توتال میشه 128 دانه نتورک. کلاس B از 128 تا 191. کلاس C 192 الی 223. اینمی سه نتورک ثبوت میکنیم که آیا هر کدام از اینها قدر نتورک داره یا نداره. صحیح است؟ Classes can be shown by reserved bits per class. در هر کلاس گفتیم که کلاس ها را باز ما چطور میفهمیم که کلاس A و B C است؟ از پورشن اول. اون پورشن اول که میبینیم میفهمیم که کلاس چند است. صحیح؟ ایناله در پورشن اول چند دانه بیت داریم ما؟ 8 بیت. در 8 بیت 1 تا 2 تا 3 تا بیت رزرو است. در کلاس 1 تا بیت رزرو است، در کلاس B 2 تا بیت رزرو است، در کلاس C 3 بیت رزرو است. توسط اون بیت های رزرو شده ما چی میکنیم؟ پیدا میکنیم. در کلاس A 1 بیت رزرو است، کلاس B 2 بیت، کلاس C 3 بیت. بیت ها معلومه. اینا رو ببینید چه قسم. اگر ما بخوایم که شروع کلاس A را پیدا کنیم چه قسم میکنیم؟ To find starting range of a class, do not change the reserve bits. بیت های رزرو شده در یک طرف میمونین، بیت های کو طرف است او را شما چی میکنین؟ کلش آف میکنین اگر میخواین نتورک پیدا کنین. اگر هاست پیدا میکنین که چی داره؟ خب شروعش پیدا میکنین پوینت اول. اگر شروع کلاس پیدا میکنین بیت رزرو شده را در جای خود میمونین، دیگه تمام بیت ها را چی میکنین؟ off all other bits. تمام دیگه بیت ها را آف میکنین. صحیح است؟ و وقتی که آخر از اون کلاس پیدا میکنین تمام بیت ها را اما شروع بیت to find ending range of a class do not change the reserve bits. بیت رزرو شده را هیچ غرض ندارین، دیگه باقی بیت ها را چی میکنین؟ کلش آن میکنین. چطور؟ ببینید کلاس A را گفتیم از چند شروع شده؟ از 0 الی 127. اینی کلاس A است. چطور پیدا کنیم؟ گفتیم که این قسم کلاس A ما فرض مثال این یک IP است 10.0 یک IP کلاس چند هستی؟ کلاس A است. پورشن اول شما همیشه کار داریم، سه پورشن دیگه شنه چرا که پورشن اول است که کلاس ها را شو میکنه. این پورشن اول چند بیت است توتال؟ 8 بیت. کلش 8 بیت است دیگه. این پورشن اول میگه که میگه شما در پورشن اول در کلاس A یک بیت چی است؟ رزرو است. به خاطر که شروع از این کلاس پیدا کنین که ای از چند شروع شده کلاس A؟ از 0 شروع شده. 0 شروع شده، یعنی به خاطر که پیدا کنین ببینیم این پورشن اول که 8 بیت است یک بیت رزرو است. یک بیت رزرو در جای خود بگذارین، دیگه باقی بیت ها را کلش چی کنین شما؟ آف کنین. این میشه شروع کلاس. شروع کلاس از چند شروع شده؟ 0. اینا رو میایم آخر کلاس. تا چند خلاص شده بود کلاس A؟ تا 127. چطور پیدا میکنیم؟ میگه که بیت رزرو شده رو در جای خود میگذاری، آخرش یک پیدا میکنی، تمام بیت ها رو آن کن. چی میشه ای؟ یارا که جمع کنیم قیمت هایشانه ولیو هایشانه که جمع کنیم چند میشه توتال؟ 255 نو 127 میشه. 64 32 و غیره و غیره که جمع کنیم توتال میشه 127.
این ما ثبوت کردیم که کلاس A شروعش چند است آخرش چند است. از کدام پورشن؟ از پورشن اول از بیت ها. و در کلاس A گفتیم که به خاطر که پیدا کنیم شروع کلاس A را آخر کلاس A را یک بیت رزرو است. این رزرو شده را که صفر است. رزرو یعنی بوک شده است، اگر این کس غرض نداره، هر حالتی که بوک شده این حالت است. این را در جای خود میگذارین، باقی بیت 7 بیت دیگر چی میکنین؟ صفر یعنی آف. این میشه شروع کلاس A. و بیت رزرو شده را باز در جای خود میگذارین، وقتی که میخواین آخر کلاس پیدا کنین کل بیت ها را چی میکنین؟ آن. این میشه کلاس A را اونا ما ثبوت کردیم پیدا کردیم. یعنی این قسم یا جور کردن، این ثبوتش هم باز به ما تو ماندن که از اینجا به وجود آمده. این قسم ما کلاس بندی کردیم، تو هوایی کلاس بندی نکردن، تو ثبوت کردن، جور کردن. خب کلاس B را که نال ثبوت کنیم که از چند شروع شده و در چند خلاص شده. کلاس B از چند شروع شده؟ 128 شروع شده. چطور این ما چی کنیم؟ ثبوت کنیم. میگه که در کلاس A چند بیت رزرو است؟ 2 بیت رزرو است. کدام بیت؟ 1 0. ایناله کلاس A گفتیم از 128 شروع میشه. چطور 128 را پیدا کنیم؟ ببینید گفتیم که بیت های رزرو شده را که در کلاس B چند بیت رزرو است؟ 2 بیت، 1 و 0. اگر شروع کلاس B را پیدا میکنیم 2 بیت رزرو شده را در جای خود میگذاریم، هیچی را خرج نمیگیریم، هر سه کی رزرو شده، باقی تمام بیت ها را آف میکنیم. اینالی قیمت از این بیت چند است؟ 128. پس ما اینو پیدا کردیم که کلاس B از 128 شروع شده. آخر کلاس B را پیدا میکنیم، بیت های رزرو شده را در جای خود میگذاریم، باقی تمام بیت ها را آن میکنیم که یارا کلش که جمع کنیم چقدر میشه؟ 191 توتال. ولیو هایش که جمع کنیم البته. کلاس C گفتیم کلاسی شروعش از 192 است. اینالی در پورشن اول بیت ها را ما چی میکنیم؟ در کلاس C باز 3 بیت رزرو است، 1 1 0. این ثبوت شدگی است. قبل از قبل everything has been done. اوکی؟ 3 بیت. کدام بیت؟ 1 1 0. بیت رزرو شده را اگر شروع کلاس C را پیدا میکنیم که 192 است، ثبوت کنیم که 192 چطور شده؟ 3 بیت رزرو شده که 1 1 0 است را در جای خود میگذاریم، باقی بعد از او بیت هایی که میمانه او را کلش آف میکنیم. این میشه توتال قیمت ها را جمع کنیم، قیمت از 2 بیت میشه 192. 128 جمع 64 چند میشه؟ 192. آخر کلاس C را که پیدا میکنیم باز چی میکنیم؟ امو بیت های رزرو شده را در جای خود، دیگه باقی بیت ها را کلش آن که تمام قیمت های بیت که جمع کنیم میشه 223. بسیار آسان ساده است. ثبوت کلاس هاست. ثبوت کلاس ها شروع و آخرش. شروع چطور شده؟ آخر چطور شده؟ توسط زمو اول باشه نه. آها. یارا یعنی رزرو هستن. یارا در جای. از امو 1 تا 128 حساب میکنیم. چی را؟ از یار از 1 تا 128. آها. استاد خب 1 2 4 8 16 کدام؟ همین ایره؟ آها. یعنی 128 صحیح؟ این چی است؟ 64. 128 جمع 64 192. 192 32 آف است 16. 192 جمع 16 208. 192 جمع 16 چند میشه؟ 208. 208 جمع 8 216. 216 جمع 4 220. 220 جمع 2 222. 222 جمع 1 223. کلش یعنی کلش جمع. اونو بیت های که آن است کلش جمع. بیت های که زیرو است دیگه زیرو است، خود نیست آن، ولی هایش جمع میکنیم. فهمیدی؟ این کس ثبوت شروع و آخر کلاس ها است که چطور ما ثبوت کنیم، چطوری پیدا شده کلاس ها. صحیح؟ این هم بود ثبوت کلاس ها. حالا میریم یک موضوع نو میخوانیم که همون سوال هایتان هم رفع شود. یک آی پی همیشه دو دانه در اول در آخر یک آی پی هایی داریم که ما اونها یوزبل نیست، استفاده نمی کنیم. مو آی پی اول 0 0 0 آخرش باز که خلاص میشه 255 255 255. اوکی.
یک آی پی چی داره؟ NID داره، نتورک آیدنتیفایر و برادکاست آیدنتیفایر. نتورک آیدنتیفایر یا NID چی است؟ NID نتورک آیدنتیفایر، BID برادکاست آیدنتیفایر. در هر آی پی ما دو دانه، یا بگیم که در هر کلاسش، در هر رنجش ما دو دانه آی پی داریم که دو دانه آی پی رو ما استفاده نمی کنیم در نتورک خود. یعنی در کامپیوترها اساین نمیشن، اونها به دیگه چیزها استفاده میشن، به یوزرها قابل یوز نیستن. These addresses are per network which are not usable. The NID چه قسم میشه؟ An NID all host bits are set to 0 or off. تمام بیت ها آف می باشن و در BID تمام بیت ها آن می باشن. How؟ ببینین به طور مثال، مثلا ما گفتیم که IP private range class A کدام است؟ ده. اینی IP فری است نه از کلاس A. رنجش کدام است؟ ده. اینی فری با ما داده. خب اولین آی پی را که ما با یوزر اساین کنم کدام می باشه هارون؟ اولین آی پی را آها 10.0.0 یک. اینی اولین آی پی است که با یوزر ما اساین کردم دادم. در نتورک ده. خیلی اینی صفر قبل از یکی صفر ای چی است؟ این نمو اولین آی پی نمی است، قبل از یک اولین آی پی است و این یوزیبل نیست، به یوزری اساین نمیشه. این رو باز ما میگیم NID Network Identifier. این صرف نتورک شو میکنه که بعدا در درس‌های ادوانس بازی رو میخونیم. نتورک شو میکنه، در راوتینگ میخونیم که باز ما اوجا نیاز نیست در نتورک ها، یعنی راوترها نیاز ندارن که هزارها آی پی های یوزرها را بشناسن، با نمایندگیشون هم صرف نتورکشون میشناسن. سعی کنی خوب امی یوزرها که سند رسیو میکنه نه دیتا را، کی دیتا را سند رسیو میبره طرف اینترنت پس میارن؟ راوتر که از باز در یک نتورک هزارها فکر کنه که یوزر است. اینال راوتر خو نمیتونه که آی پی کل یوزرها را پیش خود در میموری خود ثبت کنه و راوتر اونقدر میموری هم نداره، بسیار کم است میموری از او. اینال میلیون ها و هزارها آی پی را که ثبت کنه جای نیاز داره، او میموری نیاز داره، او میموری رو اونقدر نداره. چی میکنه؟ با نمایندگی کلشان نتورکشان انتخاب میکنه و این نتورکشان انمی نتورک NID است. حالا فهمیدین؟ این دوجه استفاده میشه. ایره راوتر صرف استفاده میکنه به نمایندگی کل آی پی ها. ایره میفهمه دیگه. خلاصه اینال برش کدام یوزر آمده از این آی پی ریکوست برش آمده، او دیگه ثبت نمیکنه. ایره او میگه من فهمیدم این از این نتورک است، تو از این نتورک آمدی. اگر قسم آی پی بیه فور اگزامپل 10.0.0.0 مثلا 100، میگه تو هم از این نتورک هستی، میفهم. صحیح؟ یا اگر قسم شود 10.0.0.255 خلاص شد فرض مثلا، یا هم 10.0.0.255.254. این هم میگه تو هم از کی هستی؟ از اینی نتورک ده هستی، چرا که 3 پورشن هاست هستن، 16 میلیون هاست میتونیم دیگه جور کنیم. و آخرین آی پی چه قسم میشه؟ 10.0.0 آخرین آی پی ما که خلاص شونه، خلاص شد، اساین شد کلش، اینی آخرین آی پی میشه. و این آی پی رو باز ما چی میگیم؟ برادکاست آی دی. این هم به یوزر اساین نمیشه. آخرین آی پی که به یوزر اساین شده اینی است، 254. اینی 55 که شد کلش، این باز برادکاست میشه. ایره ما با یوزر اساین کردن نمیتونیم، قابل یوز نیست. ببینین من یک آی پی اساین میکنم به خود. آی پی ورژن 4 فرض مثال 10.255.255.255. خب فعلا این مشکل نداره، این را اکسپت میکنه، اما باز قابل یوز نیست. این نمیتونه راوت کنه، دیتای خود سند نمیکنه، نمیتونه، قابل یوز نیست. خلاصه آها این را باز در راوتینگ کار میکنه براتون. خیلی چی وقت باز استفاده میشه
استفادهش باز در راوتینگ میخونیم. خلاصه ای باز به خاطر چی است؟ به خاطر برادکست کردن است. یک راوتر مثلا چند دانه سویچ است، در هر سویچ هزارها یوزر یا صدها یوزر است. یک راوتر میخواد کل یوزرها را تست کنه، باز توسط زمینی برادکاست آیدی کلشان را تست میکنه، برادکاست میشه بر کلشان میره مسیج. اگر صرف یک یوزر چی کنیم تست کنیم، پینگ میکنیم، نه پینگ فلان آی پی خلاصه از انمی یوزر. اگر میگم نه در امی یک مسیج من کلگی پینگ شو، باز برادکاست آیدی را استفاده میکنیم، دوج استفاده میشه. اما نتورک آیدی را خود گفتم براتون که به نمایندگی کل آی پی های یوزرها یک دانه نتورک صرف اساین میشه. ایناله در هر آی پی ما 2 دانه آی پی های داریم که قابل یوز نیستن اینا، در هر کلاس، در هر رنج، در هر آی پی. اوکی، ببینید کلاس A را. کلاس A این یک آی پی است و ما مسی میگه که این آیدی از این کلاس چی است و بی آیدی از این کلاس چی است. این نتورک 20 چی؟ از همین نتورکی شرط یا در این کلاس است از 20.0.0.0 چی است این آیدیش است قابل یوز نیست. بی آیدی چی میشه؟ هر نتورک باید این آیدی داشته باشه. هر نتورک، بالکل هر نتورک یعنی هر آی پی. صحیح است؟ هر آی پی به اساس کلاس اگر به حساب کلاس باشه باز 0.0.0 ببینید چند دانه چی داره؟ گفتیم که کلاس A یک پورشنش نتورک است، 3 پورشنش هاست. پس اینم 3 پورشنش که هاست است، کل بیت های هاست چی میگذاریم ما؟ 0. پس اینمو اولین آی پی. خلاصه اولین آی پی دیگه بگیم، بسیار سخت نکنیم بر خود. اولین آی پی در هر کلاس در هر رنج اینمو است این آیدی. چرا در یک کلاس یک چیز صبر که دیگه کلاس ها رو میگیم. در کلاس B خب دمی آی پی آخرین آی پی یک است، the last آی پی. کل بیت های هاست چی میشن؟ 1 میشن، یعنی 255 اینی چی گفته میشه؟ برادکاست آیدی. کلاس B رو ببینیم. کلاس B چند نتورک است؟ چند پورشنش نتورک است؟ 2 پورشنش. پس 2 پورشن خود در نتورک است، بیت های هاست ما غرض داریم. این آیدی از چه قسم میشه تمیم؟ NID is 150.10.0.0. بالکل 150.10.0.0 این NIDش میشه اولین آی پی یعنی که NID و آخرینش the last one 150.10.255.255 broadcast. ببینین اینی 2 پورشنش نتورک است. اولین آی پی که از این باز ما اساین میکنیم اینی میباشه که میگیم NID. چطور ایره ما ثبوت میکنیم؟ بیت های هاست کلش 0 میکنیم. چند دانه هاست داره کلاس بی؟ 2 هاست، 2 نتورک 2 هاست. بیت های هاست کلش آف میکنیم و وقتی که باز برادکاست آیدیش پیدا کنیم بیت های هاست کلش آن میکنیم، کلش آن میکنیم. 2 پورشن هاست است، کلش آن کردیم، ایره که پیدا کردیم اینی هم برادکاست آیدی شده. یا نمیتونید در هر نتورک باشه، مثلا در هر نتورک. آها این مثال است. 150 یک مثال است. مقصد هستش 0 باشه. ما سعی که به نمایندگی کلاس گپ زده رایستیم. یک مثال ما گرفتیم. میتونه 160 باشه، 161 باشه، 170 90. خلاصه در کلاس بی باشه که 2 نتورک داره، 2 هاست داره. کلاس A 1 نتورک داره، 3 هاست داره. هاستش که 0 بود یعنی NID است. آها. و آخرین برادکاست. و کل هاست ها که آن بود بیت هایش BID. ما گپ سر هاست چیز داره ایستیم. میگیم که اگر NID یک کلاس پیدا میکنیم هاستایش باید کلش چی کنیم؟ 0. اگر BID پیدا میکنیم هاستایش کلش باید آن شود. این مثلا اگر ما 255 نتورک داشته باشه 255 NID BID 255 من 255 یا 255 باز خدا تو گیچ میکنی، چیزای دیگه فکر میکنی. نیست مثلا خود این تو باز خدا که گنگس میکنی هستم. تو این کلاسی رو بگو این البته چند نتورک داره کلاسی؟ اصلی خود نتورک داره خب یک هاست. ما چی گفتیم در تعریف پیدا کردن این آیدی بی آیدی؟ گفتیم هاست رو باید چی کنیم این آیدی شک پیدا کنیم؟ 0. پس این آیدی از این کلاس چطور میشه؟ از این آی پی؟ از این نتورک
خواهد همین نتورک خلاصه به مدل 195.1.1.0 زیرو اینی شد اینی بی ای دی چی میشه؟ 195.1.1.0 255 بی ای دی خلاصه یعنی من میگم استاد ای مثلا خود 195 ای یک شد نه باز 194 هم بازم امیگا پس ما خالی یعنی در جمع در کل گپ داره ایستیم سر کلاس اینا ما اگه یک تا بشینم هر کلاس بگوییم شاید یک سال میره در بر یعنی استاد باز آست کم میشه نتورک هم کم میشه حالا ما نمیگیم که هاست کم میشه یا نتورک زیاد میشه یا کم میشه ما میگیم صرف NID BID پیدا کنیم یعنی در هر نتورک در هر IP یک دو دانه IP هست که قابل یوز نیست خلاص اونها را ما باید بشناسیم دیگه که هاست کم و زیاد میشه we are not talking about that ما میگیم شما در ذهن سوال داشتین یعنی که امو 00 خیلی چی بود نه اولین آی پی را ما اساین میکردیم فور اگزامپل در کلاس بی بگیم یا سی بگیم اینه مثلا 192 168 کلاس چی است؟ کلاس سی است اولین آی پی را ما اساین کنم به یوزر کدام است؟ 192 168 تمیم؟ دا 0.1 اینی اولین آی پی اینی برای یوزر خیلی چی است؟ ای اولین آی پی نیست؟ ای از اما این آی دی است نمو قسم هر سی باشه این 193.168 دیگه نتورک شد نه؟ دار صفر اولین آی پی کسایی میشه 192 192 گرفت 93 خلاصه هر آی پی هر آی پی که باشه ما به نمایندگیشان گپ زده هستیم که از کلاس گپ میزنیم خلاصه بسیار ساده این آی دی را پیدا میکنیم بیت های هاست کلش آف بی ای دی را پیدا میکنیم بیت های هاست کلش آن that's it ما یاده آخر گپ بده ای فکر کردم مثلا یک دکتر داریم 155 هاست میکشه نه واسه کلاس ولی باز اونجا تفریق کنیم که مثلا در نتورک دو دانش جدا شون باز دو دانش کم میشه بالکل صحیح است توتال ما مثلا نمی کلاس سی چند دانه هاست داریم یک پورشنش هاست است نه و در هر نتورک چند دانه هاست به ما میده 255 دانه هاست صفرش هم که حساب کنیم 256 دانه پس اونمو 000 اول میشه و اونمو 255 آخرش میشه 54 دانه توتال چقدر میشه 254 دانه میمونه اینا یعنی آخرین آی پی که قابل یوز است به یوزر 254 است در پورشن آخر 255 نه 255 برادکاست آی دی است فهمیدی؟ 254 نایدی نه ها 255 نایدی این آی دی خو 00 است 255 برادکاست آها برادکاست خلاصه بسیار ساده اولین آی پی دمو نتورک این آی دی است آخرین آی پی برادکاست است که قابل تا قابل یوز به یوزرها نیستند that's it addressing mode IP version 4 چند رقم آدرس دی چی میکنه؟ کنکشن میکنه یا send receive میکنه دیتا را وقتی که این طرف یوزر اردوشان از سیم IP استفاده کنن یعنی IP version 4 6 نه اردوشان IP version 4 استفاده کنن و اردوشان در سیم کلاس باشن در سیم رنج باشن که بتانن با یکی دیگه کمیونیکیت کنن چند رقم کمیونیکیت کرده میتونن امی IP version 4 چند رقم اجازه میده کمیونیکیت کنن یکیش از یونیکاست دیگه هم برادکاست و مالتیکاست چند رقم اینا رو ببینه هر کدام شد یونیکاست چی است یک به یک که دیتا را به چند نفر سند نمیکنه دایرکت یک به یک مستقیما اینا میگیم یونیکاست یک به یک دیگه ما داریم یک به چند برادکاست میکنه که اینا باز ما در چی وقت استفاده میکنیم در وقت تست کردن برادکاست آیدی را استفاده میکنیم راوتر میگیم دمی نتورک هر قدر یوزر کس تست کل از اینها را کدامش به تو کنکشن دارن توسط برادکاست آیدی پس آی پی ورژن 4 به ما اجازه داد که ما برادکاست هم بتانیم کرد از طریق از پس آی پی ورژن 4 برادکاستینگ هم چی داره؟ سپورت داره مود برادکاستینگ هم داره یونیکاست خب بیازم داره یک به یک کنکشن میکنیم
یک به یک کانکشن مثلا موبایل ما با گوگل کانکت شود یک به یک نمیکنه که با گوگل هم سند کنه با یوتیوب هم سند کنه و با دیگه اسپید چیزی که در این جهان آی پی مردم استفاده کنه بر کلش هم سند نمیکنه ریکوست یک به یک ریکوست میکنه اینا میگیم یونیکاست. وقتی که اگر ضرورت شد ما برادکاست هم میکنیم خود صرف در راوترها استفاده میشه به خاطر کانکشن تست کانکشن. مالتی کاست چی است؟ یک به چند یک به چند نفر مشخص میکنیم آی پی را یک به چند که ایره هم سپورت داره مالتی کاستینگ. मीडिया ब्रॉडकास्ट और मल्टीकास्ट मोबाइल की सफर ब्रॉडकास्ट یعنی که چیزی که آسا نیست به کلش چیزی کافی هست अनलिमिटेड چیزی که آسا نیست به کلش اما مالتی کاست مشخص میکنه جای خاص استفاده خود داره. مالتی کاستینگ باز در کجا استفاده میشه؟ در بخش راوترها و در اونجا استفاده میشه. یادتان است گفتیم که کلاس دی در مالتی کاست استفاده میشه اونجا استفاده میشه. پس آی پی ورژن 4 مالتی کاستینگ در کجا؟ در بین راوترها، صرف بین راوترها ما مشخص میکنیم آی پی ها. اونجا در مالتی کاستینگ یک آی پی خاص مشخص است در راوترها اساین شدگی اساین میکنیم و میگیم که تو راوترهای جهان چقدر هستن. اینفورمیشن کار راوترها می است که اینفورمیشن رو با یکی دیگر اکسچنج کنن. من این نتورک از زیبان که پیدا کردم، من نتورک سلام پیدا کردم، یک راوتر ما به تو هم بگی تو هم بگی که باشه پیشتون وقتی که ریکوست پیشتون میاد شما بشناسین که ریکوست به کی آمده به کدام نتورک. وبسایت سلام اکسس میکنه، وبسایت رنال اکسس میکنه، وبسایت اکسیس بانک اکسس میکنه. اینا رو وبسایت که اکسس میکنه وبسایت آی پی داره. آی پی که پیش راوترها باشه میتونن یکی دیگه یعنی همو ریکوست اکسپت کنن و باز شوه وبسایت باز شوه از سرور بیاد. اینا راوترها باید همین کل آی پی ها را داشته باشن. این آی پی ها را با یکی دیگه یا چطور اکسچنج میکنن؟ توسط آی پی مالتی کاست. توسط کدام آی پی ها؟ کلاس دی که به خاطر مالتی کاستینگ استفاده میشه. پس گفتم میتونیم که آی پی ورژن 4 مالتی کاستینگ هم سپورت داره. بازوج آی پی ها راوترها چی میکنن توسط آی پی مالتی کاست؟ کارشانی است که مشخص میکنن بینی راوتر ما اجازه دارم معلومات خود اکسچنج کنم اما با اون دیگر راوترها ندارم. این میگه مالتی کاست یعنی مشخص کردگی. آی پی ها را مشخص میکنیم برشان که صرف تو معلومات خود از هر جایی که به دست آوردی با اون راوترها اکسچنج کو اما با دیگر راوترها اکسچنج نکن. این باز ما مالتی کاستینگ میگیم یعنی مشخص میکنیم یک بر چند دانه مشخص. این که برادکاست کردیم باز چیزی که باشه نباشه برای کلش پیدا میکنه که اونجا باز صحیح. در مجموع آی پی ورژن 4 چند نوع ادرسینگ مود سپورت داره؟ 3 نوع. یونیکاست، برادکاست، مالتی کاست. صحیح است. ایناله آی پی ورژن 4 خلاص شد. خوب خوانده میره خلاص کردیم. اوکی. انشالله باز در بخش پرکتیس کاست دیتا شیرینگ نورمال ورک گروپ نتورک جور میکنیم بخیر. بعد از باز وجه آی پی او گپا رو خوب صحیح میفهمین چطور خودتان اساین کنین تست کنین خوب صحیح. For better practicing در کل اینا رو میگیم briefly خلاص میکنیم آی پی ورژن 4 صحیح. Now think like this. اینجا یک انالوژی است یعنی تشبیه میکنیم کل آی پی ورژن 4 که بسیار ساده بفهمیم. یک بریف میشه کلش. کلاسز که گفتیم آی پی ورژن 4 5 کلاس داره. کلاس ها را به تاونشیپ شهرک تشبیه میتیم، نتورک ها را به بیلدینگ تشبیه میتیم و هاست ها را به اپارتمنت تشبیه میتیم. Now answer for this question. How many towns we can use in Delhi network? چقدر ما شهرک ها چی داریم؟ شهرک داریم در هر نتورک خود. صحیح است؟ توتال. نه کدام شهرک های یعنی زیادتر یوز میشه در دلی نتورک؟ صحیح است؟ 3 towns. 3 towns. How many building has town A, town B, town C? یکی 16 میلیون 700 چقدر بیلدینگ داره یعنی چقدر نتورک داره؟ اینی هر شهرک چقدر اپارتمنت داره؟ یه واسه که از این مورد نمیشه که نه اینا ببرد میگم. حالا ببینید تاونشیپ گفتیم که تاونشیپ A چقدر یعنی تاونشیپ A یعنی که نتورک کلاس A
टाउن क्लास صحیح صحیح است. برسه از بیتایشه میخورم سعی کن. टाउन چی است؟ کلاس است. و نتورک buildings صحیح. اپارتمنت هاست. اینال کلاس A یا تاونشیپ شهرک A چند دانه بیلدینگ داره در کل؟ 127 دانه بیلدینگ داره. و هر بیلدینگش چند دانه اپارتمان داره؟ 16 میلیون اپارتمان. بسیار جالب است نه؟ ببینید این مکمل یک شهرک است. توتال 128 دانه بیلدینگ داره و هر بیلدینگش 16 میلیون اپارتمان داره. مسی کنفیوز نه فهمید. تاونشیپ B دایی خوبتر میکنیم استاز. تاونشیپ یعنی شهرک B. شهرک B در کل چقدر چی داره؟ بیلدینگ داره؟ 16384 بیلدینگ داره و هر بیلدینگش چند دانه اپارتمان داره؟ 65534 دانه اپارتمان داره. اما قسم شهرک C. شهرک C چند دانه بیلدینگ داره در کل؟ در کل 2 میلیون بیلدینگ داره و هر بیلدینگش چند دانه اپارتمان داره؟ این یک ذره کمی در حقیقت هم می گنجه. اگر یک نسبت به کلاس یه من برج خلیفه و این چیز جور شد و قدر اپارتمان جور نمیشه. اوکی کلاس سی یا تاونشیپ شهرک سی ما چقدر بیلدینگ داره؟ 2 میلیون و هر بیلدینگ ما 254 دانه چی داره؟ اپارتمان داره. شهرک آریا است کنم. فهمیدین؟ این هم IP ورژن 4 که خواندیم خلاص کردیم. خیر.